سلام دوستای عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه و از تماشای ویدیو لذت ببرید. تو خیابون ولیعصر تهران بازارچه سنتی جذابی وجود داره که شما رو به قلب بازارهای قدیمی و سنتی اصفهان میبره. شما بعد از سفر به ایران تو خیلی از شهرها مثل تهران، اصفهان، تبریز این بازارهای سنتی رو میبینید و مطمئنم که از معماری شگفت‌انگیز ایرانی لذت میبرید. معماری این بازارچه از معماری بازارچه بلند اصفهان الگو برداری شده و هنرمندان به زیبایی و با نهایت سلیقه گچبری‌ها و کاشی‌کاری‌های زیبایی رو در این مرکز خرید ایجاد کردند. دوستای عزیزم، اگه به این سبک ویدیوها علاقه دارید و یا دوست دارید که با اماکن تاریخی، بازارهای سنتی و اماکن توریستی شهرها آشنا بشید، لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا از انتشار ویدیوهای جدید در یوتیوب مطلع بشید. برای رفتن به بازارچه راه‌های مختلفی دارید. میتونید از خط 1 مترو تهران و ایستگاه میرداماد و یا ایستگاه تجریش پیاده بشید و بعد با اتوبوس‌های تندرو به بازار برید. یا اتوبوس‌های تندرو خط تجریش راه آهن و یا چهارراه پارکوی راه آهن رو سوار بشید و در ایستگاه ملت پیاده بشید. یکی از خوبیای این بازارچه سنتی اینه که دقیقاً روبروی ورودی اصلی پارک ملت قرار داره و شما بعد از خرید میتونید تو یکی از زیباترین و بزرگترین پارک‌های تهران قدم بزنید و لذت ببرید. اگه به تهران سفر کردید، بازارچه صفویه محل مناسبی برای خریدن صنایع دستی ایرانه. البته در کنار فروشگاه‌های پوشاک و غیره شما میتونید بهترین هدیه ها رو برای عزیزانتون خریداری کنید. ساعت کاری پاساژ هم همه روزه از ساعت 10 صبح تا 10 شبه. خیلی ممنونم که دوربین من رو برای این گردش مجازی انتخاب کردید. برای حمایت از من لطفاً دکمه سابسکرایب رو لمس کنید و خوشحال میشم اگه از طریق کامنت ها با من در ارتباط باشید.